بسم الله الرحمن الرحیم. علی نامه، هوشناسی در قرآن. خطبه های نادره امام علی علیه السلام. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. خطبه بیان، نسخه 2، صفحه 82. راوی گوید: در این هنگام بزرگان اهل کوفه و عرب به پا خاستند و گفتند: ای امیر مؤمنان، برای ما زمان وقوع این فتنه ها و امور بزرگی را که یاد فرمودی بیان فرما که هر لحظه ممکن است قلب های ما از شدت وحشت و اضطراب شکافته شود و روح از بدنمان مفارقت کند. وای از فراق بین ما و شما. امیدواریم که خداوند هرگز جدایی بین ما و شما نیفکند. پس علی علیه السلام فرمود: قضا در آنچه که شما در طلب آن هستید جاری شده است که هر نفسی طعم مرگ را می چشد. راوی می گوید: همه از کلام حضرت به گریه افتادند. آنگاه حضرت فرمودند: آگاه باشید که فتنه ها بعد از آن امری به وقوع می پیوندد که خبر می دهم شما را از امر مکه و مدینه، از گرسنگی غبار آلوده و مرگ سرخ. ای وای بر اهل بیت پیغمبر و شریف های شما، از گرانی و گرسنگی و احتیاج و ترس که به آنها رخ نمایاند تا جایی که در بدترین حالی به سر برند. آگاه باشید که از مساجد شما در آن زمان هیچ صدایی به گوش نرسد و هیچ دعایی در آن مستجاب نگردد. پس هیچ خیری در زندگی بعد از آن نیست. در آن زمان پادشاهان کفار زمامدار امور شوند و بر شما حکومت رانند و هر که نافرمانی آنها را کند او را بکشند و هر که فرمان برد دوستش بدارند. آگاه باشید نخستین کسانی که زمام امر شما را در دست میگیرد و والی بر شما میگردد بنی امیه اند. پس بعد از ایشان پادشاهان بنی عباس مالک میشوند. چه بسیار که در میان ایشان به قتل رسیده و غارت زده شوند. ای وای بر کوفه شما و آنچه که بر آن وارد شود از سفیانی در آن زمان که او از ناحیه حجر بیاید. سفیانی از آن ناحیه با اسب‌های قوی میتازد که بر آن اسب‌ها مردانی همچون شیران دلاور و کرکس‌های شکاری سوار هستند و سرکرده آنها شخصی است که اول نامش با حرف شین آغاز می شود. زمانی که جوانی که اشتر است بیرون آید و من دانای به نام او هستم. او بزرگان بصره را کشته و زنها را به اسارت میبرد. من میبینم که چند جنگ در آنجا واقع می شود و در غیر این سرزمین نبردهایی در میان تلها و پشتها به وقوع پیوندد. پس شخصی گندمگون در آنجا کشته شود. در آن سرزمین بت مورد پرستش قرار می گیرد. سیر این شخص از آنجا آغاز می گردد و بر نمی گردد مگر با زنهایی که اسیر کرده است. در آن هنگام صداها به فریاد بلند شود و ناگهان برخی بر دیگران یورش برند: ای وای بر کوفه شما، از فرود آمدنش به خانه هایتان. او حریم شما را مالک می شود و فرزندانتان را سر می برد و حرمت زنانتان را مورد هتک قرار می دهد. عمرش دراز و شرش بسیار است. مردانی که او در استخدام دارد جملگی از شیر دلانند. در آنجا نبرد بزرگی را تدارک می بیند. آگاه باشید که در آن نبرد فتنه هایی است که در آن منافقان و از حق برگشتگان ستمگر ستم پیشه و آنان که در دین خدا و شهرهایشان فسق و فجور پیشه ساختند و به باطل لباس بندگان خداوند را بر تن می کنند به هلاکت افتند. گویا می بینم آنها را که می کشند، گروهی را که از صداهای آنها مردم در هراس و از شرارت و بدیشان ترسانند. پس چه بسیار کشته شده های نیرومندی که هیبت آنها بیننده را فرا گیرد.
پس به تحقیق بلای بزرگی به منصه ظهور می نشیند که آخر را به اول ملحق می سازد. آگاه باشید به درستی که سفیانی 3 مرتبه داخل بصره می شود و اشخاص با عزت و نامدار را ذلیل و خوار می گرداند و زنان را به اسارت می برد. ای وای بر شهری که در گذشته از شهرهای قوم لوط بوده است که بعدها به امر خداوند واژگون گردید و آنچه بر آن وارد شود از شمشیر آخته و کشته به خاک افتاده و زنهای هتک حرمت شده. پس آنگاه به جانب بغداد که اهالی ستمکاری دارد روانه می شود، اما به خواست خدا روابط او و اهالی بغداد تیره می شود و همین امر سبب می گردد که در میان ساکنان شدت و سختی رواج پیدا کند و طغیان و سرکشی رو به تزاید نهد. با وارد شدن سفیانی در نبرد با بغدادیان سلطان شهر مغلوب گردد. ای وای بر دیلم و اهل شاهون و مردمانی عجم که چیزی درک نکنند. آنها را سفید روی و سیاه دل و روشن کننده آتش جنگ میبینی که دلهایشان سخت و ضمائرشان سیاه است. ای وای، وای وای بر آن شهری که داخل در آن شوند. وای بر آن زمینی که در آن سکنا گزینند، خیری از آنها دیده نشود و شرشان غالب باشد و قلیل همتشان بسی فزونتر از بزرگانشان باشد. گروههایی را تشکیل دهند و زد و خورد در میانشان به وفور به وقوع پیوندد. اکراد ساکن کوهستان به یاری آنها برخیزند و از سایر شهرها افرادی به گروهشان بپیوندند. اکراد و قبیله های همدان و حمزه و ادبان که از قبایل عربند به آنان ملحق شوند تا اینکه سرزمین عجم از جانب خراسان به زیر سیطره آنان درآید. آنگاه از طریق سمرقند تا نزدیکی کاشان و قزوین را به زیر سلطه خود درآورند. پس در آنجا سادات از اهل بیت پیغمبرتان را میکشند و پس از آن به سرزمین شیراز فرود می آیند. ای وای بر اهل کوهستان ها و آنچه بر آنان وارد شود از عرب ها. ای وای بر اهل هرمز و قلهات و آنچه که بر آن وارد شود از آفتهای ترتری مذهب ها. ای وای بر اهل عمان و آنچه که بر آنها وارد شود از ذلت و خواری. از جانب اعراب چند واقعه در آنجا رخ دهد که قطع اسباب از آنان گردد. پس در آنجا مردان کشته شوند و زنان به اسارت روند. وای بر اهل اوبال و اهل صابون از شخص کافر ملعونی که مردان را سر میبرد و زنانشان را زنده میگذارد. من 13 واقعی را که در آنجا به وقوع میپیوندد را به خوبی میشناسم. نخستین واقعه در میان 2 قلعه اتفاق میافتد. واقعه دوم در صلیب، سوم در جنینه، 4 در سویا، 5 در عراد و اکراد، 6 در اوکر خارقان، 7 در کلیا، 8 در مسار، 9 بین 2 کوه، 10 نزدیک چاه حنین، 11 در کسیب، 12 در بالای کوه، 13 در پای درختان سدر. آگاه باشید ای وای بر کنیس و زکیه و آنچه بر آن وارد شود از ذلت و خواری و از گرسنگی و گرانی. وای بر اهل خراسان و آنچه به آن وارد شود از ذلتی که تاب تحمل آن نباشد. وای بر ری و آنچه بر آن وارد شود از کشتن بزرگان و اسیر شدن زنها و سربریدن بچه ها و نابود شدن مردان. ای وای بر شهرهای دیار فرنگ و آنچه بر آنها وارد شود از کشتن و سربریدن و خراب شدن. ای وای بر جزیره قیس از مرد ترسناکی که با همراهانش در آنجا فرود می آید و تمامی ساکنان آن جزیره را قتل عام می کند. من 5 واقعه بزرگی را که در آنجا به وقوع می پیوندد می شناسم.
واقعه اول کنار ساحل دریای آن است، در نزدیکی بیابانی. واقعه دوم در مقابل بیابان آن مکان. ای وای بر اهل بحرین از جنگ‌های پی در پی که در آن واقع شود. پس او جان بزرگان آن دیار را گرفته و کهترانشان را به اسارت میبرد. 7 جنگ در آنجا واقع شود. جنگ اول در جزیره است که از طرف شمال از بحرین جدا می‌گردد و آن را سماهیج گویند. جنگ دوم در قاطع واقع شود، در میان نهر آبی که در قسمت شمال غربیش قرار دارد. جنگ سوم در حد فاصل ابله و مسجد واقع گردد. جنگ چهارم در حد فاصل بین کوهی بلند و میان 2 تل معروف به کوه هنوح در میگیرد. آنگاه او به جانب کرخ میسان که شهری است میان تل و جاده در میان درختان صدر که آن را صدایرات گویند که در نزدیکی رودخانه ماجی است روان می شود. پس از آن در 2 وادی از وادی‌های قبیله در همان قبیله که آن را حورتین گویند وارد می شود و این 7مین بلای بزرگ است. علامت این بلیه آن است که در آنجا مردی از بزرگان عرب در خانه خودش که در نزدیکی ساحل دریاست کشته می شود. آنگاه سر این شخص به فرمان حاکم آن دیار از تن جدا می گردد که این واقعه سبب شورش اعراب ساکن آن مکان می گردد. در نتیجه این شورش مردان انبوهی به قتل می رسند و اموال فراوانی به یغما می رود. پس از آن عجم بر عرب می شورد و آنها را تا سرزمین های خط تعقیب می کند. ای وای بر اهل خط از وقایع مختلفی که از پی یکدیگر در آن واقع می شود. نخستین واقعه در بطحا است. دومین واقعه در دیبره است. سومین واقعه در صفصف است. چهارمین واقعه بر ساحل دریاست. پنجمین واقعه در بازار شترکش هاست. ششمین واقعه در کوچه ها و خیابان هاست. هفتمین واقعه در میان جمعیت است. هشتمین واقعه در جراره است. نهمین واقعه در تاروت است. ای وای بر اهل حجر و آنچه بر آن وارد آید در جنب دیوار آن ناحیه در کرخ. واقعی بزرگی در قطر به وقوع پیوندد. پس از آن واقعی در فرج واقع شود و واقعی در عراق و قزوین واقع شود و واقعی در خنور واقع گردد. ای وای بر نجد و آنچه که در آن واقع شود از قحطی و گرانی. من هر آینه می شناسم اتفاقات بزرگی را که در میان مسلمانان رخ می دهد. ای وای بر بصره و آنچه که بر آن وارد می شود از طاعون و فتنه های پی در پی. من وقایع بزرگی را که در واسط واقع شود می شناسم و بر اتفاقات مختلفی که میان رود فرات و مجنیبه واقع شود آگاهم و اتفاقاتی را که در میان اویند واقع شود با خبرم. آگاه باشید. ای وای بر بغداد از ری، از مردان و کشتار و ترسی که اهل عراق را فرا گیرد زمانی که در میان ایشان شمشیر حکم کند، پس کشته شود آنچه را که خدا می‌خواهد. علامت آن واقع آن است که پادشاه روم ضعیف می شود و عرب بر سرزمین های آنها چیره می گردد و مردم برای ایجاد فتنه های بزرگ خود را به سان مورچگان مهیا می کنند و در چنین زمانی است که عجم بر عرب یورش می برد. ای وای بر فلسطین و آنچه بر آن وارد شود از فتنه هایی که طاقت تحمل آن نباشد. ای وای بر اهل جهان و آنچه بر آنها وارد شود از فتنه ها که در هر زمان و در تمامی شهرها از شرق و غرب و جنوب و شمال گسترده است. آگاه باشید که برخی از مردم بر برخی دیگر سوار شوند و نبردهای طولانی را دامن زنند که منشأ تمامی آنها کرده خود آنهاست که پروردگارت بر بندگان ستمکار نیست.
پس آن بزرگوار فرمود: بر خلع فردی از فرزندان عباس مسرور نشوید، چرا که او نخستین نشانه تغییر در امور است. آگاه باشید که من میشناسم پادشاهانشان را از این زمان تا آن زمان. راوی گوید مردی که او را غمتا میگفتند با گروهی از بزرگان عرب به پا خواسته حضرت را مخاطب ساخته گفتند: ای امیر مؤمنان، برای ما اوصاف ایشان را بیان فرما. پس آن حضرت علیه السلام فرمود: نخستینشان مردی است متکبر و سال خورده، تیز خاطر، چالاک و توانا و سرکش و درگذرنده، اشاره کننده و نودیده و فرومایه، بسیار لعن کننده و سخنچین و کافر، زناکار و گناه آلوده، مردی که در میان حرم سرایان خود به قتل می رسد و لشکری بزرگ را راهبری می کند و در بیم دادن و عذاب کردن آزموده و در سختی مقاوم و در نیرو و قوت ضرب المثل و در میدان نبرد بس دلیر است. او مردی است که از شکم درندگان محشور شود. او مردی است که با اهل حرم خود به قتل رسد. او مردی است که به شهرهای روم متواری گردد. او مردی است که آتش فتنه ای تیره و تار را شعله بر می سازد. او مردی است که در بازار از سر به رو در می افتد. او مردی است که دیگری را مورد اعتماد قرار داده در کارها بدو تکیه می کند. او مردی است سال خورده که با دست و بازوی بسته به سمت نینوا فرار می کند و چون باز می گردد مردی از بنی عباس را می کشد و سرزمین مصر را به تصرف خود در می آورد. او مردی است که محو کننده نام باشد. او مردی است که بسیار درنده خوب و فتنگر باشد. او مردی است که در کار استوار است و سرانجام او مردی است که در چهره‌اش سیاهی و سفیدی و کبودی به هم آمیخته است. اما دومین آنها مردی است سال خورده که در جلوی سر مویی ندارد و بس مضطرب و ناآرام است، بسی درنده خو، زیان‌آور، در سخن گفتن بسی فصیح، ناکس، فرومایه و بی اصل و نسب است. مردی دروغگو و شایع پراکن است که به سبب دروغ بستن بر خدا و کفر و شرک خارج از دین است. مردی عیاش، خوشگذران، علاقمند به خوانندگی و بت پرست است. او به بیماری برص مبتلاست و دائم به فکر بنا کردن قصور می باشد. او کارهایی را که دارد به خوبی مهار می کند و دائم به فکر آشوبگری و فتنه انگیزی است. مردی است که دائم مقر حکومت خود را از شهری به شهر دیگر منتقل می کند. او کافری است که بر مسلمانان حکم می راند. او مردی است که دید چشمش ضعیف است و عمری کوتاه دارد. آگاه باشید که بعد از این وقایع مصیبت‌های جدید متوجه شما می گردد. می بینم که فتنه هایی به سان پاره های شب تار از هر سو بر شما روی می آورند. پس آنگاه حضرت علیه السلام فرمود: ای مردم، در گفتار من شک و تردید مکنید، زیرا که من ادعایی نکردم و سخنی به دروغ نگفتم. خبر نمیدهم شما را مگر به آنچه که رسول خدا صلی الله علیه و آله مرا آموخته است، چرا که حضرتش به من 1000 مسئله که بر هر مسئله 1000 باب علم متفرع است و از هر بابی 1000 باب دیگر گشوده می شود آموخت. من این سخنان و اسرار را برای شما باز گفتم که چون در گرداب بلا گرفتار آمدید زمان وقوع فتنه ها را تشخیص دهید، چرا که صبر و تحمل شما اندک است. ای مردم،
چه شگفت‌آور است فتنه هایی که شما در آن گرفتار می آیید و پلیدی زمانتان و خیانت کردن سردمدارانتان و ستم کردن قضاتتان و سگصفتی بازرگانانتان و بخل و حرص پادشاهانتان و آشکار شدن اسرارتان و نزاری اجسامتان و دور و دراز شدن آرزوهایتان و فزون شدن شکوایی هایتان. در شگفتم از کمی شناختتان و خواری فقرایتان و تکبر و فخر فروشی ثروتمندانتان و قلت وفایتان. انا لله و انا الیه راجعون از اهل آن زمان که بر آنان مصایب و اندوه‌های بزرگی وارد شود که بزرگیش را درک نکنند. شیطان با جسمشان آمیخته گردد و در روحشان لانه کند و با خونشان عجین گردد. آنان را برای دروغ گفتن وسوسه کند تا اینکه فتنه ها بر شهرها مستولی گردد، آنگونه که مؤمن بینوای دوست دارنده ما به جان آمده بگوید که من از ناتوانان هستم. بهترین مردم در آن زمان کسی است که ملازم نفس خود باشد و در سرای خود پنهان شود و از آمیزش با مردم اجتناب کند. آن کسی که به نزدیکی بیت المقدس سکنا گزیند و خواستار آثار پیغامبران باشد. ای مردم، ستمکار با ستم دیده برابر نیست. نادان و دانا در یک کفه ترازو نمی گنجد. حق و باطل هم وزن نباشد. عادل و جائر همسان نباشد. آگاه باشید که برای خدا راه‌ها و شریعت‌هایی است شناخته شده. پیامبری از جانب او نیامده مگر اینکه آنان را مخالفینی بوده که سعی در خاموش کردن نورشان می نمودند. ای مردم، ما اهل بیت پیغمبر شما هستیم. آگاه باشید که اگر شما را فراخواندند که ما را دشنام دهید پس دشنام بدهید، و اگر خواندند شما را که به ما ناسزا گویید پس ناسزا گویید، و اگر خواندند شما را که ما را لعنت کنید پس بر ما لعن و نفرین فرستید، و اگر خواندند شما را به بیزاری از ما پس از ما بیزاری نجویید. گردنهای خود را برای شمشیر بکشید اما از ما بیزاری نجویید. یقین خود را همچنان نگاه دارید، زیرا هر که قلباً از ما بیزار شود خدا و پیغمبر از او بیزاری جویند. آگاه باشید که دشنام و ناسزا و لعن به ما نمی رسد. پس آنگاه فرمود: ای وای بر بینوایان این امت که شیعیان و پیروان و دوستان مایند. ایشان در نزد مردم در زمره بدکاران و در نزد خدا از نیکانند. آنان در نزد مردم از دروغ گویانند و در نزد خدا از راست گویان. آنان در نزد مردم در جرگه ستمکارانند و در نزد خدا از ستم دیدگان. آنان در نزد مردم در گروه جور کنندگانند و در نزد خدا از عدل و داد پیشگان. آنان در نزد مردم از زیانکارانند و در نزد خدا از سود برندگان. به خدا سوگند آنان رستگارانند و منافقان در زمره زیانکاران. ای مردم، جزی نیست که سزاوارتر به تصرف در کارهای شما خدا و رسول او و کسانی هستند که به خدا و رسول او ایمان آوردند. آنها کسانی هستند که نماز را به پا می دارند، زکات مال خود را در حال رکوع می پردازند. ای مردم، گویا می بینم طایفه ای از ایشان را که می گویند علی ابن ابی طالب غیب می داند و اوست آن پروردگاری که مردگان را زنده می کند و زندگان را می میراند و اوست توانا بر انجام هر کاری. قسم به پروردگار کعبه آنان دروغ میگویند. ای مردم، در شأن ما هرچه میخواهید بگویید، اما ما را آفریدگان و بندگان خدا بدانید.
آگاه باشید که به زودی شما با یکدیگر اختلاف پیدا می کنید و از یکدیگر جدا می شوید. آگاه باشید که نخستین زمان فتنه که باید در انتظارش باشید سال 163 از هجرت است. آنگاه در ادامه این سالها فتنه ها یکی پس از دیگری بر شما یورش می آورند. سالهای بعدی عبارتند از سالی که افراد با اهل خود بجنگند و سالی که مادران جنین خود را سقط کنند و سالی که مردم از قحطی و مهنت رنج دیده و درمانده شوند و سال فتنه خیزی که اهل زمین را به آشوبگری اندازد و سالی که افراد اهل خود را از سر ستمگری دور و آواره کنند و سالی که فرد اهل خود را بیباکانه بفریبد و سالی که نیست و نابود کننده ای ایمان را از قلوب اهلش ببرد و سالی که از هر سو بر اهل زمین یورش برده شود و سالی که بیماری برص به ارمغان آورده و در آن شخص ابرصی از جانب خراسان خروج کند و سالی که در آن انواع سلاح‌های جنگی به کار برده شود و سالی که در آن پادشاه کوهستان بر پادشاه جزایر دریا خروج کند و بر آنان استیلا یابد، اما خدا اهل آن جزایر را تایید کند و آنان را بر سپاهیان پادشاه کوهستان فائق آورد. در آن زمان اعراب خروج کنند و صاحب پرچم سیاه در بصره قیام کند، اما جوانانی سر به نافرمانی و شورش بردارند و او را تا شام تعقیب کنند و سرانجام او را به قتلش رسانند. و سالی که سوارانی عنان گسیخته بر شهر بصره بتازند و سال نرم کننده ای که نرم کند روزی های اهل خود را و سالی فتنه خیز که ایجاد فتنه و بلوا در میان اهل عراق کند و سال به احتیاج و آزمندی اندازنده ای که اهل آن از فرط احتیاط و آزمندی به جانب یمن روند و سال ساکت و آرامی که در شام فتنه ها ساکت و آرام شود و سال سرازیر شونده که فتنه ها در جانب جزیره‌ای که معروف به عباله است سرازیر گردد و سال سخت شونده ای که فتنه ها در سرزمین خراسان شدت یابد و سال ستمگری که جور و ستم سرزمین فارس را فرا گیرد و سال وزیدن تند باد که باد شدید خانه های سرزمین خط را ویران کند و سال نبرد دنبالدار که در شام جنگ و نبرد ادامه یابد و سال فرو فرستنده ای که فرود آید فتنه ها در سرزمین عراق و سال اتصال یابنده که فتنه ها در سرزمین روم به یکدیگر گره بخورد و سال به هیجان آورنده ای که کردها را از شهر زور به هیجان آورده و سال بیوه کننده زنها که در عراق زنها بیوه شوند و سال شکننده‌ای که لشکریان اهل جزیره را در هم شکسته و خرد کند و سال نحس کننده‌ای که مردم در شام به سان شتر نحس شوند و سال سخت شونده‌ای که فتنه در بصره شدت یابد و سال کشنده‌ای که مردم بالای حبر کشته شوند. حضرت کلام خود را این گونه ادامه دادند که و سال ورآورنده‌ای که فتنه به سرزمین یمن و حجاز رو آورده و سال فریاد کننده‌ای که اهل عراق فریاد کنند و ایمنی از آنان سلب گردد و سال شنواننده‌ای که اهل ایمان در حالی که خواب باشند صدایی بشنوند و سال شناوری که کشتی‌های جنگی برای از بین بردن مردمان جزیره در دریا غوطه ور شوند. کردها در آن سال مردی از بنی عباس را در خوابگاهش به قتل میرسانند و سال اندوه آوری که مؤمنان از سر اندوه جان دهند و سال فرو گیرنده ای که قحطی مردم را فرو گیرد و سال جاری و روان شونده ای که نفاق در دلهایشان جاری و روان شود
و سال غرق شدن که در آن سال اهل خط غرق شوند و سال رباینده که مالهای مردم در اثر قحطی ربوده شود در سرزمین خط و حجر و هر ناحیه‌ای که سائلی دور بگردد و احدی چیزی به او ندهد و کسی او را رحم نکند. و سال غلو کننده ای که جمعی از شیعیان من غلو کنند و مرا به پروردگاری بگیرند، همانا من بیزارم از آنچه میگویند. و سال درنگ کننده که مردم درنگ کنند و دو منادی دو ندا کنند، یکی که جبرئیل باشد و ندا کند که آگاه باشید ملک در آل علی ابن ابی طالب است، و دیگری شیطان است خدا او را لعنت کند که فریاد آورد آگاه باشید ملک در آل ابی سفیان است. در آن هنگام سفیانی خروج کند و 100,000 مرد او را همراهی کنند. او در سرزمین عراق فرود آید و میان جلولا و خانقین را سد کرده و مرد سخن آرایی را که به سخن خود بسی فخر و مباهات می کند به قتل رسانده و به سان قوچی سر از بدنش جدا می کند. شعیب ابن صالح از میان خانه های نعین و نیزارها بیرون آید. او پیر مردی است یک چشم و سیه چرده. شگفت‌آور است آنچه که بین 2 ماه جمادی و رجب اتفاق می افتد از آنچه که در جزایر ظاهر می گردد. در آن حال گم شده ای از میان تل که پیروزی و غلبه از اوست ظاهر می گردد. آنگاه با او مرد یک چشمی به نبرد برخیزد. سپس در رأس العین مردی زرد رنگ بر سر پلی ظاهر می گردد. او 70,000 نفر شمشیردار را به قتل می رساند. آنگاه فتنه به عراق بازگشت می کند و در شهر زور پدیدار می گردد. آن فتنه بلایی بزرگ و تار است و بلیه است سخت و چسبنده که آنها را دمی رها نکند. راوی گوید پس گروهی به پا خاسته گفتند ای امیر مؤمنان، برای ما بیان کن که از کجا این زرد پوست خروج می کند و آنگاه اوصافش را برای ما بازگو. آن حضرت علیه السلام در پاسخ آنان فرمود که همکنون او را برای شما توصیف می کنم. پشتی پهن دارد، 2 ساق پاهایش کوتاه است، زود به خشم می آید، 12 جنگ می کند، پیرمردی است کرد صفت، خوب صورت، دراز عمر که پادشاه روم به آیین او درآید و زنهای خود را در اختیار او قرار دهد. مردی است که در ایمان به آنچه که دارد مستقیم و یقینش نیکوست. نشانه خروج او تجدید بنای شهر روم است بر 3 قلعه. پس آن وادی را شیخ صاحب سراق خراب کند و او کسی است که بر قلعه ها غالب آید. پس مالک رقاب مسلمانان شود و مردانی از اهل بغداد بر لشکر او افزوده گردند و نبردی در بابل درگیرد که در آن خلق بسیاری کشته شوند و بسیاری به زمین فرو روند و فتنه ای در بغداد واقع شود و کسی فریاد برآورد که به برادرهای خود در کنار فرات ملحق شوید. پس اهل بغداد مانند مورچگان از خانه های خود بیرون ریزند و در این بین 50,000 نفر کشته شود و یا به جانب کوه ها بگریزند و باقی مانده آنها به بغداد روند. آنگاه شخصی دیگر صدای خود را به فریادی دیگر بلند کند. با فریاد او مردم به سان مورچگان از خانه های خود بیرون آیند. از ایشان هم بسیاری کشته شوند. خبر به سرزمین جزایر رسد. اهل جزایر گویند به برادرهای خود بپیوندید. از میان ایشان مردی زرد رنگ برخیزد و با گروهی چند به طرف سرزمین خط روانه گردد. اهل حجر و اهل نجد نیز به آنها ملحق شوند. پس داخل بصره شوند و مردم بصره به آنها بپیوندند و از شهری به شهری دیگر وارد شوند تا اینکه داخل در شهر حلب شوند. در آنجا نبرد شدیدی واقع شود.
آنان به مدت 100 روز در آنجا اتراق کنند. آنگاه مرد زرد رنگ داخل جزیره شود و در طلب تسخیر شام براید. جنگ بزرگی در آنجا برپا کند که 25 روز طول کشد و نفوس بسیاری از طرفین درگیر کشته شوند. لشکر عراق به سمت بلاد جبل پیش روی کنند و مرد زرد رنگ با لشکریانش به شهر کوفه سرازیر شود. او در آنجا آنقدر توقف کند تا اینکه خبر از شام برسد که راه را بر حاجیان بریدند. در این هنگام حاجیان از رفتن به جانب مکه منع کرده شوند. پس احدی از طرف شام و عراق به مکه نرود و فقط از راه مصر به حج روند. پس از آن راه رفتن به حج به کلی مسدود گردد. کسی از سمت روم فریاد کند که آن مرد زرد رنگ کشته شد. او با 1000 نفر که هر یک سرکرده 100,000 جنگجو است به جانب لشکری که در روم هستند بیرون آید. جملگی با سلاح‌های آراسته و پیراسته در سرزمین ارجون فرود آیند و آن شهری است که سام ابن نوح در آن فرود آمد. پس درگیری بر دروازه شهر رخ دهد. لشکر روم از آنجا کوچ نکند تا اینکه مردی بر زبان ایشان خروج کند از جایی که نمیدانند که لشکری با او همراه است. گروه زیادی از رومیان به دست او و سپاهیانش کشته شوند. پس آنگاه فتنه به بغداد بازگردد. بعضی از ایشان را گروهی به قتل رسانند. سرانجام فتنه به آخر رسد و باقی نمیماند مگر 2 خلیفه که هر دو در 1 روز کشته شوند. یکی از آنها در طرف غربی بغداد و دیگری در جانب شرقی. این خبر را اهل طبقه 7 میشنوند. پس در آن هنگام خسوف گسترده ای رخ دهد و آفتاب به وضوح روشن می گردد و می بینند این آیات را و دست از معاصی و گناهانی که می کنند بر نمی دارند و اگر نهیشان کنند از کردار زشت خود دست بر ندارند. در اینجا ابن یقطین و گروهی از موجهین اصحاب حضرتش به پا خاسته گفتند: ای امیر مؤمنان، شما برای ما خصوصیت سفیانی شامی را باز گفتی، حال می خواهیم که بیان کنی برای ما امر او را. حضرتش فرمود: خروج او در آخرین سالی است که قائم ما قیام کند. آنان گفتند: آن را برای ما تشریح کن، زیرا که دلهای ما ترسان است، باشد که از بیان شما بصیرتی برای ما حاصل گردد. حضرت فرمودند: نشانی خروج او اختلاف 3 پرچم است. یکی پرچم عرب است که بلند شود. پس وای بر مصر و آنچه که وارد شود بر آن از ایشان. و پرچمی از بحرین از جزیره عبال بلند شود از سرزمین فارس و پرچمی از شام بلند شود. آنگاه فتنه تا 1 سال در میان ایشان ادامه یابد. آنگاه مردی از اولاد عباس خروج کند. اهل عراق گویند که به نزد شما گروهی پای برهنه و بوالهوس روان گردید. اهل شام و فلسطین از خبر آمدن آنها مضطرب شوند و به رؤسای شام و مصر رجوع کرده بگویند که شاهزاده را بطلبند. آنگاه در جستجوی او برآمده او را در غوطه دمشق بیابند، در مکانی که هرشتا نامند. او چون به نزد آنان آید با آنها خلوت کند، اما از آن مجلس داعیهای خود را که از قبیله بنی کلاب و بنی دهانه هستند بیرون می کند. از برای او در وادی یابس عده معدودی است. واردین او را می گویند: ای آن شخصی که سزاواری و شایستگی این کار را داری، روانی است بر تو که اسلام را ضایع کنی، یعنی ساکت بنشینی و قیام نکنی تا اسلام از بین رود. آیا نمی بینی که چه احوال و فتنه هایی در مردم ظاهر شده است؟ پس از خدا بپرهیز و برای یاری کردن دینت خروج کن. او می گوید:
من رفیق و صاحب اختیار شما نیستم. به او گویند آیا از قریش نیستی و از اهل بیت پادشاه قیام کننده نمی باشی؟ آیا غیرت و تعصب در مورد اهل بیت پیغمبرت به خرج نمی دهی؟ تو می بینی آنچه را از ذلت و خواری که در این مدت دراز بر آنان وارد شده است، زیرا که هرگاه قیام کنی برای رغبت در جمع آوری مال و خوشگذرانی نیست، بلکه در این حال حامی دین خود می باشی. پس پیوسته یکی بعد از دیگری در نزد او رفت و آمد می کنند و او در آن هنگام در پاسخ ایشان می گوید بروید نزد آن خلفایی که در این مدت با ایشان بودید. پس از آن ایشان را اجابت می کند و در روز جمعه‌ای به اتفاق آنان بیرون می آید. آنگاه بر فراز منبری در دمشق قرار گیرد و این نخستین باری است که بر منبر می رود. او در آن روز 2 خطبه می‌خواند و آنها را به جهاد ترغیب می‌کند و از ایشان بر عدم سرپیچی از دستوراتش خواه بدان خوشنود باشند و خواه از آن روی گردان بیعت می‌گیرد. سپس شهر را به جانب قوطه ترک کند، در خارج قوطه توقف کند تا اینکه مردانی ملعون و سخنچین و کافر بالغ بر 50,000 نفر به او ملحق شوند. آنگاه او داعی‌هایش را برای فراخوان جنگجو به سوی قبیله بنی کلاب می‌فرستد. پس از آن قبیله به سان سیل مردانی به جانب او روان گردند. آنگاه با پادشاهی از فرزندان عباس به نبرد برخیزد. در این هنگام است که سفیانی با گروهی از شامیان خروج کند. اهل 3 پرچم با یکدیگر اختلاف کنند. پرچم ترک و عجم که رنگش سیاه است و پرچم عرب بیابانگرد که از پیروان ابن عباسند و رنگ پرچمشان زرد است، و پرچم سفیانی. آنگاه در بطن الارزق نبردی سخت درگیرد که از آنان 600,000 نفر کشته شود. پس از آن سفیانی بر ایشان غالب آید و گروه انبوهی از آنان را بکشد و بر مراکز حساس دست اندازد و بنای خود را در میان ایشان به عدل و داد گذارد تا اندازه‌ای که در حق او گفته شود. به خدا سوگند سخنانی که درباره او می گفتند که ظالم و ستمکار است دروغ است. هر آینه ایشان از دروغ گویانند و نمیدانند که او با امت پیامبر چه خواهد کرد، و اگر میدانستند این سخن را نمی گفتند. او پیوسته به عدالت در میان ایشان رفتار می کند تا این که به حرکت درآید. نخستین مرحله سیرش به جانب حمص است، به درستی که اهل حمص در بدترین حالند. پس از فرات از بام بیمه مصر عبور می کند. خدا رحم و شفقت را از دل او بر می کند. آنگاه به موضعی که آن را قریه سبا گویند رهسپار می گردد. در آنجا نبردی بزرگ واقع می شود. پس شهری باقی نمی ماند مگر آنکه خبر او به ساکنینش برسد و ترس و جزع از این خبر آنها را فرو گیرد. پس پیوسته به شهری بعد از شهر دیگری داخل می شود و با آنها به نبرد برمیخیزد. نخستین نبرد او در حمص است و بعد از آن در رقه و پس از آن در قریه سبا که این نبرد از نبرد در حمص بس بزرگتر است. آنگاه به دمشق برمیگردد و مردمان به او نزدیک شوند. لشکری تجهیز می کند و به مدینه می فرستد و لشکری به سمت مشرق یعنی عراق می فرستد. در بغداد 70,000 نفر را می کشد و 300 زن حامل را شکم پاره می کند. لشکر او در کوفه شما قیام کند، چه بسیار مرد و زن که به گریه درآیند. پس در آنجا خلق بسیاری را می کشد و اما لشکری که به مدینه فرستاده چون به زمین بیدار رسند جبرئیل فریاد بلند برکشد که احدی از آنان در صحنه گیتی باقی نماند مگر آنکه به زمین فرو رود. 2 مرد در عقب لشکر باقی مانند که یکی از آنها بشارت دهنده باشد و دیگری بیم دهنده.
این دو نفر می‌بینند آنچه را که بر آنها وارد می‌شود. پس به جز سرهای ایشان را که از زمین به در آمده است نمی‌بینند. آنان آنچه را که می‌بینند می‌گویند. پس جبرئیل بر آن دو نفر صیحه ای زند که صورتهای آنها به عقب برگردد. خدا رویهای آنها را به عقب برگرداند. پس یک نفر از آنها به مدینه می رود و آن بشارت دهنده است. او بشارت می دهد که خدا آنان را از شر آن لشکر به سلامت می دارد و دیگری آنان را از آن لشکر بیم دهد. پس آنگاه او به سوی سفیانی باز می گردد و او را به آنچه که به لشکرش وارد شده است خبر می دهد. آنگاه حضرتش فرمود: خبر صحیح نزد جهینه است که قبیله‌ای هستند از عرب، زیرا که این دو نفر که بشیر و نذیر هستند از جهینه اند. پس گروهی از اولاد پیغمبر صلی الله علیه و آله که از شریف ها هستند به شهر روم فرار می کنند. سفیانی به پادشاه روم گوید: بندگان مرا به من بازگردان. پادشاه روم آنان را بر می گرداند. بالای پله های شرقی مسجد جامع دمشق آنها را گردن می زند و کسی او را از این کار نهی نمی کند. آگاه باشید که نشانه آن تجدید بنا شدن پایگاه‌هایی است در شهرها. گروهی گفتند: ای امیر مؤمنان، برای ما آن پایگاه ها را ذکر کن. حضرتش فرمود: تجدید بنا می شود پایگاهی در شام و پایگاهی در عجوز و هران و پایگاهی در واسط و بنا می شود پایگاهی در بیضاء و پایگاهی در کوفه و پایگاهی در شوشتر و پایگاهی در ارمنیه و پایگاهی در موصل و پایگاهی در همدان و پایگاهی در دقه و پایگاهی در دیار یونس و پایگاهی در حمص و پایگاهی در متریه و پایگاهی در رقتا و پایگاهی در رهبه و پایگاهی در دهر هند و پایگاهی در قلعه. ای مردم، آگاه باشید که چون سفیانی ظاهر شود برای او وقایع و جنگ‌های بزرگی خواهد بود. اول وقعه و جنگ او به شهر حمص واقع خواهد شد، پس از آن به حلب، پس از آن به رقه، پس از آن به قریه سبا، پس از آن به رأس العین، پس از آن به نسیبین، پس از آن به موصل که واقعه موصل واقعه بزرگی خواهد بود. پس از آن در موصل مردانی از بغداد و از دیار یونس تا لجمه گرد هم آیند و نبرد سختی واقع شود که 70,000 نفر در آن کشته شوند. جنگ تا موصل جریان پیدا کند و در آنجا قتال سختی رخ خواهد داد. آنگاه سفیانی در آنجا فرود می آید و 60,000 نفر از ایشان را می کشد. به درستی که در آنجاست گنج‌های قارونی و از برای آنجاست ترس‌های بزرگی بعد از فرو رفتن به زمین و سنگ باریدن و مسخ شدن که زودتر از جاهای دیگر رخ می‌دهد به سان فرو رفتن میخ آهنی به زمینی سست. حضرت در ادامه سخنان خود فرمودند: سفیانی هر کسی را که نامش محمد و علی و حسن و حسین و فاطمه و جعفر و موسی و زینب و خدیجه و رقیه است از روی بغض و کینه‌ای که به آل محمد دارد به قتل میرساند. آنگاه به تمامی شهرها رسولانی میفرستد تا بچه ها را برای او جمع کنند. آنگاه روغن زیتون را برای سر به نیست کردن میجوشاند. بچه ها به او میگویند: اگر پدران ما نافرمانی تو را کردند ما چه گناهی کرده ایم؟ اما او به این سخنان وقعی ننهاده هر که را که هم نام کسانی است که ذکر کرده ام در دیگ روغن زیتون انداخته و میجوشاند. آنگاه به جانب کوفه رهسپار میگردد. شهر را دور زده در کوچه هایش به سان فرفر چرخیده و با مردان همان معامله را می کند که با اطوال کرده بود.
او بر دروازه کوفه هر که را نامش حسن و حسین است بردار می کشد. در این هنگام خونهای ریخته شده مردم کوفه به جوشش می آید، همچنان که خون یحیی ابن زکریا به جوشش آمد. او چون این امر را می بیند یقین به هلاکت خود پیدا می کند. از این رو از ترس به کوفه پشت کرده آن را به جانب شام ترک می کند. او در راه تا آن هنگام که داخل شام شود کسی را که با او مخالفت کند نمی بیند. چون داخل شهر خود شود به شرب خمر و انواع معصیت‌ها دل مشغول می گردد و یاران خود را به ارتکاب چنین گناهانی وادار می کند. پس از چندی دیگر بار سفیانی در حالتی که حربه‌ای در دست دارد خروج می کند و زنی را به بعضی از یاران خود می دهد تا در راه با او فجور کنند. او به یکی از یارانش می گوید در وسط راه با او فجور کن. آن شخص مرتکب چنین عمل قبیحی می شود و زن را باردار می کند. آنگاه او شکم آن زن را پاره می کند و بچه ای را که زن در شکم دارد سقط می کند و کسی قدرت بر نهی او از چنین کرده ناپسندی ندارد. آنگاه حضرت چنین ادامه دادند: از چنین عملی فرشتگان در آسمان ها پریشان احوال می گردند. از این رو خداوند فرمان خروج قائم از ذریه من که صاحب زمان است را صادر می کند. خبر خروج او در همه جا شایع می شود. در این هنگام جبرئیل در بالای صخره بیت المقدس فرود می آید و اهل جهان را ندا می کند که حق به در آمد و باطل رفت، که باطل از بین رونده است. پس از آن حضرت آه سردی از دل کشیده و ناله حزناوری سر داده و این اشعار را انشا فرمودند: پسرکم، زمانی که طائفه ترک لشکر آرایی کرد منتظر ولایت مهدی باش که قیام می کند و به عدالت داوری می نماید. پادشاهان روی زمین که از آل هاشمند ذلیل می شوند و بیعت گرفته می شود از ایشان، کسانی که لذت طلب و اهل هزل و بیهودگویی هستند. کودکی است از جمله کودک ها که هیچ رأیی از خود ندارد و هیچ جدیتی نکند و صاحب عقل و تدبیر نباشد. پس از آن قائم به حق و راستی که از شمایان است قیام می کند و بر نهج حق و حقیقت می آید و به حق عمل می کند. او که جانم به فدایش هم نام رسول خداست. ای پسرانم، او را خوار مسازید و بشتابید به سویش. پس جبرئیل در صیحه خود می گوید: ای بندگان خدا، بشنوید آنچه را که میگویم. به درستی که این است مهدی آل محمد که از سرزمین مکه خروج کند، پس او را اجابت کنید.